امیر مؤمنان حضرت علی علیه السلام پس از تدفین بانوی 18 سالش خطاب به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفت: پس از این مصیبت همواره در اندوهم، شبم به بیداری خواهد گذشت تا این که خداوند مرا به تو ملحق سازد و به زودی دخترت به تو خبر خواهد داد از اجتماع امت بر ستم به آن مظلومه و از نشناختن حقش و از شکستن پهلویش و از آتش خانه‌اش و از غصب فدکش. فاطمه جان کجایی؟ فاطمه جان کجایی؟ فاطمه جان کجایی؟ بگوید ماه گردون ماه من کو، چراغ روشن همراه من کو، چراغ روشن همراه من کو. چرا در نوجوانی ناگهم گل عمرش نگشته باز پژمرد، گل عمرش نگشته باز پژمرد. فاطمه جان کجایی؟ فاطمه جان کجایی؟ فاطمه جان کجایی؟ شده کاشانه ام بعد تو خاموش، نیاید صوت جان بخش تو برگو، نیاید صوت جان بخش تو برگو. چه گویم من جواب نور عینم، عزیز جان و دل یعنی حسینم، عزیز جان و دل یعنی حسینم. امیر بی غریم کی بیایی، سحر خیز مدینه که میایی، سحر خیز مدینه که میایی. عزیز و مادر چشم انتظاره، کشد ناله شفای زخم